امشب در 24 چشمانداز تازه برای خاورمیانه در روز تاریخی شرم الشیخ. ترامپ بعد از امضای سند توافق صلح غزه به همراه رهبران مصر، قطر و ترکیه گفت عمر این آتش بس زیاده. اشاره‌های متعدد به جمهوری اسلامی در سخنرانی‌های ترامپ در اسرائیل و مصر. ترامپ در شرم الشیخ گفت حکومت ایران با این تحریم‌ها دوام نمیاره. و نصب تصاویری از ترامپ در اسرائیل و مقایسه او با کوروش. نتانیاهو هم در پارلمان رئیس جمهوری آمریکا رو بهترین دوست اسرائیل توصیف کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، 10 شب در تهران و 9:30 در شرم الشیخ، جایی که مصر میزبان یکی از تاریخی ترین نشست‌ها برای آینده خاورمیانه است. در این نشست رهبران مصر، قطر، ترکیه و ایالات متحده سند توافق غزه رو امضا کردند. دونالد ترامپ در هنگام امضای سند توافق صلح گفت این سند بسیار جامع و مدت زیادی هم دوام خواهد داشت. این توافق تاریخی که همین الان امضا کردیم یعنی اینکه دعاهای میلیون ها نفر بالاخره برآورده شدن. گروگان ها همطور که میدونید به خانه برگشتن. همچنین متاسفانه به اتفاق شماری از پیکرها، اینها دستاوردهایی است که تا مدت‌ها پیش همه غیر ممکن تصور می‌کردند. عبارتی که سالها می‌شنیدیم، صلح در خاورمیانه، این رو شنیده بودیم ولی هیچ کس فکر نمی‌کرد که به اینجا برسیم. می‌خوام تبریک بگم به همه شما که در این ردیف اول نشستین و بعضیا پشت من ایستادن. میریم به کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، فکر میکنم اغراق نباشه اگر بگیم شاید بهترین روز رئیس جمهوری آمریکا از زمان روی کار آمدنش بود. تمام آن چیزی که میخواست به خصوص در مورد خاورمیانه تقریبا به دست آورد. گروگانها آزاد شدند. تمام رهبران مهم جهان در شرم الشیخ جمع شدند و همه امروز برای او چه در اسرائیل چه در مصر کف زدند. درسته و حتی در آمریکا، حتی در بین حزب دموکرات ما دیدیم روز یک شنبه مقامات سابق دولت ترامپ مثل جیک سالیوان اومدن و گفتن تمام اعتبار این کار رو میدن با آقای ترامپ. شنیدیم سناتورهای بسیار سرسخت دموکراتی که با هر قدم آقای ترامپ میگویند که قانون اساسی آمریکا داره نقض میشه و یک بحران سیاسی در آمریکاست. مثل مارک کلی، سناتور ایالت آریزونا، زبان به تحسین ترامپ کوشید و گفت کل این داستان رو ترامپ، ویتکاف و کوشنر انجام دادن. بیاید از آخرین جزئیات شروع کنیم. حدوداً 10 دقیقه پیش اکسیوس یک گزارشی منتشر کرد که میگوید که ویتکاف و کوشنر در زمانی که در شرم الشیخ بودن قبل از سفر آقای ترامپ با مقامات حماس دیدار مستقیم و رو در رو داشتن، دیداری که قطری ها و مصری ها ترتیب دادند. این برای بار دوم است که ما میشنویم که دولت ترامپ مستقیما با حماس صحبت میکند، پروتکل ها رو میشکند به خاطر که گروه تروریستی است حماس و قانونا دولت آمریکا یک سری محدودیت‌هایی باید داشته باشد برای اینکه بخواد با همچین گروه‌هایی مذاکره کند. برای دولت ترامپ این محدودیت‌ها اصلا معنی ندارد. و آقای کوشنر و ویتکاف اونجا هم زنگ زدند با آقای ترامپ، گفتن حماس میگوید که توافق را قبول نمی‌کند. آقای ترامپ گفت اگر می‌خواهید برید ببینیدشون. 45 دقیقه اکسیوس گزارش می‌دهد که در یک ویلای دیدار داشتن. ویتکاف و کوشنر به رهبران حماس گفتند ترامپ پشتمون 20 بندی که در معاهده نوشته ایستاده است و از حماس هم یک در واقع سهم منصفانه‌ای خواهد رسید. بعد هم آقای ترامپ در گفته‌های خودش امروز در مصر در کنار عبدالفتاح سیسی راجع به جمهوری اسلامی صحبت کرد. بریم بخش‌هایی از صحبت‌های آقای ترامپ در مورد ایران رو گوش کنیم. من ایرانی‌های زیادی میشناسم، مردمان فوق‌العاده‌ای هستند، خیلی باهوشند، مهندس، وکیل، شخصیت‌های آکادمیک و دانشگاهی و خب خیلی لطمه دیدن در این جنگ و البته
اگر که ما برنامه هسته ایران رو نزده بودیم نمیتونستیم الان این گرد همایی کشورهای منطقه رو داشته باشیم و همه کشورها الان کشورهای مختلف همه دور هم اومدن. حالا بعضیا اصلا خوششون میاد بعضیا نه، ولی الان همه کشورها اینجا گرد هم اومدن و در ضمن ایران هم یک بیانیه منتشر کرد و از این تلاش ما، از این ابتکار ما حمایت کرد. بنابراین من همه زندگیمو وقف این توافق‌ها و مذاکرات کردم. ایران هم مذاکره و توافق میخواد. و صحبتی که الان در واقع آقای ترامپ اینجا داره میکنه در مورد اینکه جمهوری اسلامی گفته است که این توافق رو قبول دارن، یک توییت کوچیکی است که عباس عراقچی زده است. گفته است در کنار کشورهایی که به ایران حمله میکنن و تحریم میکنن نخواهند نشست. صحبت امروز آقای ترامپ کنار عبدالفتاح سیسی، تعبیرش برای من وقتی گفت تحریم ها علیه ایران سخت خواهد بود، این است که این تحریم ها سخت‌تر خواهد شد. دولت ترامپ الان میگوید که دیگه حماسی وجود نداره، دیگه جمهوری اسلامی وجود نداره در منطقه، حکومت اسد فروپاشیده، حزب الله ضعیف شده، حماس تقریبا از بین رفته، دیگه بهانه‌ای برای کشورهای عربی وجود نداره. امروز هم آقای ترامپ کشورهای عربی گفت تا حالا اگر این بهانه‌ها داشت بهانه‌های خوبی بود، دیگر این بهانه‌ها فایده‌ای نخواهد داشت. جمهوری اسلامی در اجلاس شرم الشیخ نیست، مشکلی نیست. اونا خودشون آقای ترامپ میگوید از داستان حذف کردند. تحریم ها علیه ایران سخت‌تر خواهد شد، فشارها بیشتر خواهد شد. جمهوری اسلامی منزوی و منزوی‌تر شده. تمام سیگنال هایی که جمهوری اسلامی در طول این چند مدت فرستاده است سیگنال های اشتباه است. پشت سر هم دارند پشت میکنند به جریان صلح، خودشون رو در منطقه منزوی‌تر میکنند. کشورهایی مثل ترکیه، قطر، کشورهایی مثل مصر حتی که در حاشیه بودن الان دارن میان به مرکز، تبدیل میشن به قدرت‌هایی که در آینده غزه در بازسازی غزه نقش خواهند داشت. جمهوری اسلامی هرچه منزوی‌تر خواهد شد. و دیروز هم مقامات وزارت خارجه به همکارم سمیرا قرایی گفتند تا زمانی که تعلیق غنیسازی صورت نگیرد از مذاکره خبری نخواهد بود. آقای ترامپ قبلا طرحش رو جلوی ایرانی‌ها گذاشته است، هیچ غنیسازی در داخل خاک جمهوری اسلامی صورت نخواهد گرفت. این پیش شرطی است برای وارد شدن مذاکرات. آقای ترامپ در ضمن راجع به بازسازی غزه صحبت کرد. امروز از استیو ویتکاف و جارد کوشنر خبرنگاران در این باره پرسیدن، گفتن مرحله‌های بعدی که اجرا میشه. آقای ویتکاف گفت همون موقعی که مرحله اول در حال جریان بود و ما داشتیم مذاکره می‌کردیم برای آزادی گروگان‌ها، راجع به مراحل بعدی هم صحبت داشتیم می‌کردیم و پیش خواهد رفت. همونجوری که تو گفتی آقای ترامپ، این یک در واقع پیمانی است که همه در ایشون فعالیت کرده است. تمام بند این پیمان رو ایشون کنار هم گذاشته است و مطمئن می‌خواهد بشود که این یک پیمانی خواهد بود که دوام خواهد داشت در منطقه خاورمیانه و کشورها رو در منطقه زیر چتر حمایت بین‌المللی آمریکا دور هم جمع خواهد کرد. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی در کاخ سفید از واشنگتن دی سی با ما. ساعتی پیش رئیس جمهوری آمریکا پیش از سفر به مصر در سخنرانیش در کنست اسرائیل از سپیده‌دم تاریخی خاورمیانه جدید سخن گفت. همزمان در تل‌آویو و اورشلیم تصاویری از ترامپ با عبارت کوروش کبیر زنده است به نمایش گذاشته شده. در این تصاویر او به کوروش هخامنشی تشبیه شده، کسی که بابل رو فتح کرد و با دادن اجازه بازگشت یهودیان به اورشلیم جایگاه مذهبی بالایی در میان یهودیان داره. امروز نه فقط کنار یک رئیس جمهور آمریکا نشسته ایم، بلکه کنار یکی از غول‌های تاریخ ملت یهود نشسته ایم. باید 2500 سال به عقب برگردیم که ابر انسانی دیگر دوستی مثل شما پیدا کنیم که کوروش کبیر بود. آقای رئیس جمهور، نام شما در تاریخ ثبت خواهد شد و هزاران سال دیگر ملت یهود شما را به یاد خواهند آورد. ما ملتی هستیم که دوستانش رو به یاد می‌سپاره. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و بن سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوستن. آقای سبتی، من به یاد ندارم در تاریخ معاصر هیچ رئیس دولتی از هیچ جای دنیا از جمله ایالات متحده آمریکا، مهمترین شریک اسرائیل، میزبانی این چنینی ازش شده باشه در اسرائیل. بله، شب بخیر به شما و بینندگان. این اتفاق استثنایی واقعا به خاطر این ثبت میشه و دیده میشه، به خاطر اینکه بیاید به یاد بیاریم درست در همین شب و روز 2 سال پیش و خود شما هم در اینجا چند ماه بودید بعد از واقعه 7 اکتبر، درست در همین روز
این واقعه شوم اتفاق افتاد درست 2 سال پیش در عید یهودیان و ما فردا همون عید رو داریم و در اون روزها 250 گروگان، 10,000 نفر آواره. اسرائیل با یک روحیه خیلی سخت و دشوار و با این دشمنی که در تونل ها قایم شده روبرو بود، اما الان بعد از 2 سال با حمایت آمریکا اینو نمیشه اصلا پنهان کرد. این ورقی که برگشت از دوره یکم قبل از انتخابات آمریکا، از دوره ماه سپتامبر قبل اکتبر قبل که اسرائیل شروع کرد به ابتکاراتی بر ضد حزب الله، بر ضد سران حماس، اون عملیات ویپرها و غیره و حمله دوم به جمهوری اسلامی و انتخاب ترامپ، اینها همه باعث شد که اسرائیل اصلا از نظر روحیه عوض بشه، ابتکار عمل رو به دست بگیره و به اعمالی دست بزنه که قبلش غیر ممکن بود و در حد اکثرش مسلماً جنگ با جمهوری اسلامی بود که دیدیم در 12 روز واقعا تسلط تمام هوا و آسمان جمهوری اسلامی و تمام اون تأسیسات رو گرفتن. همینطور با همکاری آمریکا تأسیسات هسته‌ای رو اینها نابود کردن یا تا مقدار زیادی نابود کردن. به خاطر همین ما به این روزی که میرسیم درست بعد از 2 سال و اگر شما باز یادتون بیاد و جا داره که من تشکر کنم هم از کانال شما و هم از خود شما که این وقایع رو ثبت کردید در این 2 سال و وقتی شما نگاه میکنید مسلماً انتخاب ترامپ و حمایت او از اسرائیل، درسته که اسرائیل هزینه‌هایی میده برای این صلح یا آتش‌بسی که ایجاد شده، هم 2000 نفر اسیری که آزاد شدن، هم چیزایی که صرف نظر کرده به عنوان حسن نیت، مثلا زمین‌های بیشتری رو از غزه به اونها سپرده و به عقب‌تر کشیده، نه اونجایی که باید در روی نقشه وای میساد بلکه به عقب‌تر کشیده و مسائل دیگه. امروز چند تا اجساد دیگر رو هنوز پس ندادن و زیر قول خودشون میزنن، اما به خاطر حمایت ترامپ امروز اسرائیل در جای دیگه‌ای وایساده که با بایدن یا اگر کامالا هریس بود اونجا نمیتونست وایسه. به خاطر همین یک واقعا احترام و مراسم به خصوصی برای او ایجاد کردن. مقایسه او ببینید با کوروش کبیر بیخود نیست. درسته که هر کدوم جایگاه خودشون رو دارن و کوروش کبیر هیچ کس نمیتونه جاش رو بگیره در نظر یهودیان، اما ببینید در طول تاریخ یهودیان فقط شاید تعداد معدودی بودن که با یهودیان خوب بودن، چه شاهانی چه رئیس جمهورهایی، و به خاطر همین مقایسه ها کمه. برای همین همیشه سراغ کوروش کبیر میریم و ای کاش که این موضوع باعث نفع مردم ایران هم بشه. چون اشاره کردید به ستایش‌هایی که از آقای ترامپ در جریان این سفر شد، اگر اجازه بدید میخوام بخشی از صحبت‌های خود بنیامین نتانیاهو رو هم در کنست پخش بکنم که با همین اشاره به اقدامات اخیر دونالد ترامپ در قبال جمهوری اسلامی او رو بهترین دوست اسرائیل توصیف کرد. سپاسگزاریم برای خارج شدن از توافق فاجعه‌بار هسته‌ای با ایران. متشکریم برای حمایت از عملیات شیران برخاسته با تصمیم شجاعانه ایتان برای پیاده کردن عملیات چکش نیمه شب. این بهترین اسمی است که می شود برای یک عملیات نظامی انتخاب کرد. برای اینکه کمی بعد از نیمه شب شما واقعا آنها را زیر چکش بردید. همچنان با آقایان علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه و بن سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل هستیم. آقای سعدزاده، شاید خیلی ها اون اوایل به آقای ترامپ اعتبار لازم و کافی رو نمیدادن، اون رو جدی نمیگرفتن، به خصوص در مسائل پیچیده‌ای مثل صلح در خاورمیانه. چه شد به نظرتون که چهره‌ای که شاید حتی خیلی به پیشینه و جغرافیای منطقه آشنایی نداشته باشه در مقایسه با بعضی از رهبران دیگر موفق شد به این توافق دست پیدا کنه که نه فقط آتش بس بعد از 2 سال در غزه صورت بگیره، بلکه اینقدر رهبران جهان به جز جمهوری اسلامی تقریبا تمام رهبران منطقه در اونجا حضور داشتن و فراتر از منطقه، از اتحادیه اروپا، از آمریکای شمالی، کانادا اونجا حضور داشت، از آمریکای لاتین. چه اتفاقی افتاد که آقای ترامپ موفق شد چنین دستاوردی داشته باشه؟ یکی انگیزه شخصی خود آقای ترامپ، یادتون باشه در جریان مبارزات انتخاباتی آمریکا میگفت این جنگ ها بی خوده، ما باید بریم صلح کنیم و اصلا ورود به جنگ ها
اشتباه هست. این حملش هم به جمهوری اسلامی خارج از اون روندی بوده که همیشه میگفته و هنوزم که هنوزه افتخار میکنه که چندین جنگ رو تمام کرده بین پاکستان و هندوستان، ارمنستان و ترکیه. خودش مدعی است که 6-7 جنگ رو تمام کرده و در مورد اوکراین هم میخواست این کار رو بکنه و همین علت هم هست که یادتون هست پوتین رو دعوت کرد با آمریکا که باهاش صحبت بکنه که بتونه یک راه حلی هم برای اوکراین پیدا کنه. ولی خب پوتین یک مسئله دیگری است، یک داستان دیگری است و فکر میکنم در مورد پوتین اشتباه کرد آقای ترامپ. و در مورد اسرائیل این خواستش بوده که این کار انجام بگیره، ولی واقعیت این است که این طرح مال آقای ترامپ نیست. این طرح مال ترکیه است، قطر، عربستان سعودی است و فرانسه. اینها نشستن دقیق این طرح رو تهیه کردن و چون میدونستن که اینها اصلا قدرتی ندارن، اگر این طرح میخواد انجام بگیره بایستی شخص یا کشور قدرتمندی مثل آمریکا وارد مسئله باشه. البته دو تا مذاکره کننده داشت آقای ترامپی که آقای بیتکاف و یکی آقای کوشنر که اینها هم واقعا فعالیت کردن و امروز ترامپ در کنست از بیتکاف خیلی تعریف کرد. اینه که در حقیقت نیروی اصلی کشور آمریکا، چون واقعیت این است که رابطه اسرائیل و آمریکا اونقدر تنیده با هم هست که هیچ دولتی در اسرائیل موفق نمیشه که ناراحتی دولت آمریکا رو به وجود بیاره. دولت آمریکا روی این همه دولت‌های اسرائیل تاثیر داره و همه دولت‌های اسرائیل هم سعی میکنن رضایت دولت آمریکا رو فراهم کنن. حتی یه وقتی که بایدن بود سعی میکردن رضایت بایدن هم فراهم کنن، چون رابطه اسرائیل و آمریکا یک رابطه بسیار بسیار تنیده است در سطوح مختلف، در سطوح اطلاعاتی، نظامی، اقتصادی و غیره. و اینکه به هر حال اسرائیل جوری نماینده آمریکاست در منطقه. اینه که حرف ترامپ رو نتانیاهو نمیتونست رد کنه، مجبور شد قبول کنه. الان ما امروز آقای سیسی حرفی زد، گفت ادامه این طرح و تحقق صلح مربوط به شخص شما هست. یعنی اگر شما اینو رها بکنید، یعنی اگر نتانیاهو و حماس رو به حال خودشون بگذارید، ممکن است دوباره جنگ بشه. چون الان میبینید که علیرغم اینکه توافق شده در لبنان، هر روز هواپیماهای تقریبا هر روز هواپیماهای اسرائیل به اونجا حمله، چون دیگر مثل این که نیروهای بین المللی، کشورهای بین المللی به این اتفاق، به این جدیت به مسئله لبنان نمی پردازن. اگر با همین جدیت دنبال این 20 طرح باشه، آقای این 20 بند این طرح باشه در مورد غزه، می شود امیدوار بود. اگر نباشه، من نه فکر میکنم نه ترکیه توانشو داره، نه عربستان سعودی، نه قطر و نه حتی فرانسه که مبتکرین این، یعنی نویسندگان این طرح بودند. آقای سبتی، این توافق مثل پیمان اسلو هم نیست. یعنی اون طرف امضا کننده فقط یه چهره‌ای مثل یاسر عرفات نیست. بسیاری از رهبران جدی منطقه که هم توان سیاسی دارن، هم وزن اقتصادی دارن و آقای ترامپ هم دائم به این وزن اقتصادی اونها اشاره میکنه، پشت این پروژه هستند. و حتی کسانی مثل نخست وزیر پیشین بریتانیا هم در اون هیئت عالی رهبری بعدی غزه حضور خواهد داشت. چقدر فکر میکنید که اینها میتونه قوام این توافق رو محکمتر بکنه و چه آینده از اینجا به بعد به نظرتون برای غزه میشه متصور شد؟ بله، من فقط یک جمله اضافه کنم که به حرفای آقای سعدزاده که بر طبق بعضی مفسرین اسرائیل این قرارداد آقای نتانیاهو یا دولت آقای نتانیاهو هم مقداری در اون سهم و علم و دانش خودشون رو دارن، یعنی اون هم یک ضلعی بوده در این موضوع. پس این هم به خاطر همین هم مورد قبول دولت او واقع شده. اما در مورد این اعضا و این قرارداد به کجا میتونه بره، ببینید ما در واقع شاید برگشتیم به کنفرانس مادرید 91. این در واقع مثل صلح اسلو و دیگر تلاش ها نیست، چون ما واقعا آدرس
جدیدی در طرف مقابل نداریم. دولت آقای نتانیاهو با ابو مازن نمیخواد حرف بزنه به خاطر فشارهای سیاسی که در داخل دولت خودش هست، به خاطر احزاب اسموتریچ و بنگویر که دست راستی هستند و نمیخوان که دولت فلسطینی یا حتی تلاشی بشه برای صحبت با فلسطینیا. پس در واقع ما داریم به یک قدم عقب‌تر باز میریم که اون کنفرانس خیلی بین‌المللی تر بود، خیلی کشورهای خارجی در اون دست داشتن، سازمانهای غیر کشوری در واقع اونجا نبودن و اون کسانی هم که به عنوان نماینده فلسطینی ها بودن ادغام بودن در هیئت اردنی و یعنی انگار باید یک کنفدراسیونی درست میشد برای فلسطینی ها که خب وقتی دولت اسرائیل عوض شد و رابین اومد این موضوع رفت دیگه به سوی عرفات و دولت آینده فلسطین که بازم اونم درست نشد. اما ما واقعا به اونجا رفتیم که دوباره دولت ها یک تصاحبی بکنن این موضوع رو، چون میبینن که واقعا از نظر طرف فلسطینی هیچ کسی که مسئولیت دار باشه وجود نداره. من اینو متاسفانه میگم، ای کاش که در اون طرف یک اشخاص مسئولیت دار بودن و حماس اینجور کشور خود و مردم خودش رو بدبخت نمیکرد و ویرانه نمیکرد این نوار غزه واقعا زیبا رو که یک روز قبلش واقعا جای بسیار زیبایی بود و به خاطر همین عنان کار رو، افسار کار رو میدن دست ترکیه، دست قطر، مخصوصا دست مصر تا حدودی هنوز تاثیرگذار هست مسلما به عنوان همسایه هم اسرائیل هم نوار غزه و اونها یک جوری بخوان یک نیروی به وجود بیارن که هم اسرائیل به اون راضی بشه هم فلسطینی ها راضی بشن. متاسفانه موضوع خلسلاح حماس و کنار رفتن اونها به طور کل هم یک موضوع مبهمی شده. پس این هم میتونه یک سنگی بشه در راه این موضوع، ولی در کل اگر عنان کار دست کشورها باشه، الان بیشتر اتفاق نظر هست در اسرائیل و هم در مؤسسه ما در دست کشورها باشه، با اینکه یک رقابتی هست با قطر با ترکیه، خصومتی هست، اما بهتر از اینه که یک سازمان‌های بدون آدرس و در تونل ها به این موضوع رسیدگی کنن تا اینکه کشورهایی که باز شناخته شده هستند. آقای سرزاده کوتاه اگه در همین مورد صحبت بکنیم، الان مثلا تصاویر محمود عباس رو اونجا می‌دیدیم ولی کسی ظاهرا نقش جدی برای تشکیلات خودگردان فلسطینی قائل نیست. حماس هم که دیگه عملاً بر اساس همین توافقی که صورت گرفته بعد سلاحش رو کنار بذاره و در آینده سرزمین‌های فلسطینی از جمله غزه نقشی نخواهد داشت. اینکه قیمومیت فلسطینی‌ها عملاً بیفته در دست کشورهای منطقه چقدر شکننده میتونه بکنه آینده این توافق رو؟ این بزرگترین مشکله. اصلا بزرگترین مشکل به عقیده من قبل از اینکه به خلع سلاح حماس برسن و قبل از اینکه به آینده به اصطلاح اداری غزه برسن، چه کسی اداره خواهد کرد و اون هیئت اجرایی که میخوان درست بکنن که به اصطلاح شورای صلح اسمشو گذاشتن و ترامپ رئیسشه و مأمورش هم آقای تونی بلیر هست، صرف نظر از اینها اون چیزی که الان مهمه مسئله دوران گذاره. یعنی بایستی که مسئله تقسیم مواد غذایی و اداره موقت اون طوری انجام بگیره که نظم و ترتیب بیاره. مهمترین مسئله به عقیده من و این مسئله نشون میده که آیا این صلح آینده داره یا نداره. شما احتیاج دارید به یک پلیس بسیار قوی در غزه. شما دیدید مواد غذایی رو نمیتونید تقسیم بکنید اگر نیروهای امنیتی نباشن. اسرائیل که این مسئله رو نمیخواد به عهده بگیره و میخواد بیرون بره از غزه یک روزی. صحیح نیست و حتی از نظر تصویر هم درست نیست که کشورهای اروپایی و آمریکایی بیان با سربازهای خودشون غذا اونجا پخش کنن و اداره اونجا رو به عهده بگیرن. مورد قبول فلسطینی ها نخواهد. به همین علت به راه حل این رسیدن که شاید بشود نیروی اندونزی گویا اظهار آمادگی کرده نیروی از کشورهای اسلامی به عرب تشکیل بشه، ولی اینها احتیاج دارن به ماندات اون چیزی که میگن ماندیت سازمان ملل متحد.
یعنی باید یک نیرویی باشه مثل اونیفیل در جنوب لبنان نباشه که فقط حافظ صلح هست، یعنی بین دو طرف واسطاده، بین حماس و ارتش اسرائیل. نه، باید نیروی، چون میخواین در آینده حماس رو شما خلع سلاح کنید، بنابراین نیرویی باید باشه، پلیسی باشد که نمایندگی داشته از سازمان ملل، قانونی باشه و بتونه حتی تیراندازی بکنه و امنیت رو حفظ بکنه و این نیرو در حقیقت ضامن این خواهد بود که برنامه آینده هم انجام بدن، برنامه هایی که دارن از بازسازی و از خلع سلاح حماس و از تشکیل دولت و اینا. بدون این دوران گذار مهمترین دوران هست. اگر این دوران رو خوب سازماندهی نکنن، نیروی هم پشتش نباشه، من فکر کنم به شکست خواهد انجامید. ممنونم از هر دوی شما، آقایون علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت و بن سبتی پژوهشگر ایران اسرائیل از تل آویو. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش در کنست اسرائیل گفت آمریکا هر وقت ایران آماده باشه آماده توافقه. ترامپ با اشاره به حملات مشترک آمریکا و اسرائیل علیه مراکز هسته ایران گفت این حملات به گفته او ابر بزرگی رو از خاورمیانه کنار زد. آقای ترامپ تاکید کرد آمریکا و اسرائیل خصومتی با مردم ایران ندارن. بهترین کاری که در این جهان، در این نقطه از جهان میشه کرد اینه که رهبران ایران از تروریست دست بکشن از حمایت از نیروهای جنگجوی نیابتی خودشون و بالاخره حق اسرائیل برای وجود و بقا رو به رسمیت بشناسن. و همونطور که میدونید من این رو از موضع ضعف نمیگم، ولی این رو میخوام بگم. ما به ایران میگم ما آماده این وقتی که شما آماده باشید و این بهترین تصمیمی است که ایران اتخاذ کرده و این اتفاق خواهد افتاد. ایرانی‌ها مردمان خوبی هستن، من خیلی از اونها رو در آمریکا میشناسم، باهوش هستن، سخت‌کوش هستن، نمیخوان شاهد این وضعیتی باشن که برای کشورشون افتاده. تاریخ استقامت و اراده اسرائیل از زمان 7 اکتبر به این سو باید درسی باشه برای همگان که کسی که بخواد به اسرائیل حمله کنه و نابودش کنه محکوم به شکسته. اسرائیل قوی خواهد بود و باقی خواهد ماند و شکوفا خواهد شد تا ابد. بریم به وزارت خارجه آمریکا. همکارم سمیرا قرایی از اونجا به ما پیوسته. سمیرا، به گمانم برای جمهوری اسلامی خیلی شرایط سورئالی است. از یک طرف مصری‌ها اونها را حتی به این نشست دعوت کرده بودند، میشد تصور کرد که هیئت ایرانی نخواهند رفت. آقای ترامپ هم در یک دستش شاخه زیتون داره به تهران نشون میده، در دست دیگرش به گمانم B-2 و موشک‌های تاماهاک. همینطوره. موضعی که آقای ترامپ امروز اتخاذ کرد در قبال جمهوری اسلامی در چنین روز تاریخی موضع تاریخی بود. آقای ترامپ در کنست که سخنرانی می‌کرد به این اشاره کرد که خیلی کار خوبی کرده که از برجام خارج شده. یعنی در یک نگاه به گذشته آقای ترامپ تایید کرد این مسئله رو که اون زمان تصمیم درستی گرفته، هرچند در دولت بایدن بارها و بارها وقتی با جمهوری اسلامی کاری رو از پیش نبردند آمدن به دولت ترامپ خورده گرفتند و بعد به این اشاره کرد که مسئله ایران رو حل کرده. یک جملات بسیار مهمی که داشت فرداد این بود که اگر بحث ایران رو حل نمی‌کرد، همون داستان بیتوها، حمله به فردو، حمله به اصفهان و نطنز، اتفاقاتی که در جنگ 12 روزه افتاد، این صلح برقرار نمی‌شد. یعنی مستقیم این دو مسئله رو به هم ربط داد. این میشه گفت یکی از مهمترین بخشایی از صحبت‌های آقای ترامپ بود که ما امروز شنیدیم و به این معنا بود که اگر این اتفاقات نمی‌افتاد، اگر جمهوری اسلامی به زعم آقای ترامپ سلاح هسته‌ای هنوز در دست داشت، می‌دونیم گزارش‌ها در این رابطه زد و نقیزه و جمهوری اسلامی به گواه آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای سلاح هسته‌ای نداره. آقای ترامپ میگه که اگر که اینا همچنان داشتن با این سلاح هسته‌ای روی سرمون، یعنی تهدیدش روی سر ما نمیتونستیم الان این جایی بیستیم که ایستادیم و این صلح از پیش نمیرفت. و از طرف دیگه به نظر میرسه که آقای ترامپ بحث ایران رو داره تمام شده عنوان
میکنه. یعنی در آخرین بخشای از صحبت‌هایی که امروز داشت، الان در راه برگشت به واشنگتن است، آقای ترامپ اشاره کرد به اینکه دیگه تمام برای خاورمیانه تنش، جنگ جهانی سوم در خاورمیانه نخواهیم داشت. وقت صلح و سازندگی فرا رسیده. میگه نه غزه هست نه ایران، بهانه دیگه وجود نداره، دیگه همه باید برن به سمت صلح و آسایش. این به این معناست که بر این گمانه که آنچه با ایران کرد یا اسرائیل کرد تمام کننده داستان بوده و تهدید جمهوری اسلامی رو از میان برده. این چیزی هست که به نظر میاد آقای ترامپ بهش معتقده و در رابطه با تحریم‌ها کمی عقب‌تر راجع به اون هم صحبت کرد و اینکه چقدر به جمهوری اسلامی در شرایط فعلی داره فشار میاد. یعنی بعد از حمله‌ای که انجام داده، برنامه هسته‌ای رو از بین برده، تحریم‌هایی که الان وضع شده عرصه رو تنگ کرده بر جمهوری اسلامی و آقای ترامپ میگه من اهل معامله ام و خوب میدونم که تحت این فشاری که الان هستند از یه جایی به بعد نمیتونن دیگه تحمل کنن و خواهند اومد برای مذاکره و اون موقع است که ما با اینها مذاکره انجام میدیم. و بعد اشاره میکنه به ایرانی ها که باهوشند، او دوستان ایرانی داره و قطعا دوستانی که آقای ترامپ در اینجا در آمریکا داره دوستانی نیستن که در حکومت جمهوری اسلامی مشغول به کار باشن، مثل دارا خسروشاهی که در اون ابتدای امر که آقای ترامپ کارش شروع کرد باهاش سفر منطقه‌ای رفت، در جلسه کابینه آقای ترامپ یک بار حاضر شده بود. دارا خسروشاهی از قضا یکی از اون اولین کسانی هست که مستقیما با آمدن جمهوری اسلامی خانواده‌اش متحمل رنج و زحمت شدند. از این نظر نمیشه گفت این ایرانی هایی که آقای ترامپ داره راجع صحبت میکنه منظورش کدوم ایرانی ها هستند، ولی داره راجع به، اگر فکر کنیم راجع به حکومت جمهوری اسلامی داره صحبت میکنه، میگه اونها تحت فشار زیاد خواهند آمد، با من صحبت خواهند کرد، وقتی آماده باشند ما هم باشون مذاکره میکنیم. این در اون زبانی که آقای ترامپ در این چند ماه راجع به جمهوری اسلامی به کار برده روشنه که من تصمیم بگیرم اونها کی آماده هستند، نه به این معنا که مثلا آقای عراقچی به آقای ویتکوف نامه بده که ما آماده مذاکره هستیم. این آمادگی زمانی است که آقای ترامپ به این باور برسه که اینها آماده مذاکره هستند. اما در نهایت مهمترین بخش از صحبت آقای ترامپ رو در آخر بگم، بحث شرط به رسمیت شناختن کشور اسرائیل رو آقای ترامپ خیلی روشن در کنست بهش اشاره کرد و از جمهوری اسلامی خواست که چنین کاری رو انجام بده و کشور اسرائیل رو به رسمیت بشناسه و دست از این تخاصمی که جمهوری اسلامی علیه اسرائیل داره برداره. نام جمهوری اسلامی زیاد آمد، مثلا در نشستی که با السیسی داشت اولین سوالی که خبرنگار از او پرسید راجع به صلح با ایران بود که گفت اصلا اینا هیچ ربطی به ایران نداره، الان من دارم کار دیگری میکنم، ایران هم به وقتش خواهد آمد، اونها هم خواهند پیوست. ولی بسیار راجع به ایران صحبت کردند و سایه انداخته بود فرداد بر این صحبت‌های امروز آقای ترامپ شدید. این دعوت مصری ها از طرف ایرانی هم جالب هست. به نظر میرسه که علیرغم تمام حرفایی که از تهران داریم میشنویم، دولت آقای ترامپ همچنان امیدوار هستش که ضربه به خصوص اون جنگ 12 روزه انقدر شدید بوده به جمهوری اسلامی که اونها رو پای میز مذاکره بکشونه. ولی ما که هر روز داریم اخبار ایران رو دنبال میکنیم، حداقل در این لحظه هنوز چنین سیگنالی از تهران به شکل معنادار شنیده نمیشه. میخوان مذاکره بکنن سر موضوعات محدود، اما اینکه مثلا به پیمان صلح ابراهیم بپیوندن خب خیلی چیز دور از باوریه. خیلی دور از باوره و عراقچی هم اسمش رو گذاشت تو wishful thinking، یعنی آرزوها و آمال آقای ترامپ. گفت که این پیمان ابراهیم و ما هرگز بهش نمیپیوندیم. اصلا به رسمیت شناختن کشور اسرائیل یک بحثه و بعد از اون عادی سازی روابط بحث دیگری هست که جمهوری اسلامی در مسیر هیچ کدام قرار نداره. حقیقت داستان این هست که استراتژی آقای ترامپ راجع به جمهوری اسلامی روشن نیست، بسیار مبهمه که چه در ذهن داره. در شرایط فعلی برنامه هسته‌ای رو معتقد هستند که نابود کردن. بارها آقای ترامپ این رو با همین عبارات اشاره کرده، همین امروز هم که به نابودی کامل کشونده برنامه هسته‌ای رو، و امروز میگه اگه بخوان برن دوباره دل کوه رو سوراخ بکنن میدونن که دوام نخواهند آورد و چون اینها دنبال بقا هستن دنبال هسته‌ای نخواهند رفت. آقای ترامپ معتقده که الان اون عاملیت، اون ایجنسی رو از جمهوری اسلامی گرفته، چه از نظر هسته‌ای چه از نظر نیابتی. بیشتر منتظرن ببینند که چه اتفاقی با تحریم‌های حداکثری خواهد افتاد و جمهوری اسلامی هم در شرایط فعلی به نظر نمیرسه که استراتژی روشنی فرداد بخواد داشته باشه و در مذاکرات بخواد تا اینجا پوانی یا امتیازی بخواد به ایالات متحده بده. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی با ما.
جابر رجبی تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رجبی، تنها نماینده‌ای که از ایران حضور داشت به گمانم کوروش کبیر بود در این سفر آقای ترامپ به منطقه، ولی ادبیاتی که آقای ترامپ داره استفاده میکنه ادبیات رویارویی با تهران نیست. خیلی روشنه، به نظر میرسه که میگه ما رویاروییمون رو داشتیم، الان ایرانی‌ها باید مذاکره بکنن. حالا ممکنه یه مقدار الان حرف از رویارویی میزنن اما چاره‌ای نخواهند داشت به جای مذاکره. آیا به نظرتون تصویری که او داره واقع گرایانه است از حکومت جمهوری اسلامی یا نه؟ درود بیکران. فردا البته به این ادبیات واقعا نمیشه اعتماد کرد دیگه. حداقل ما فهمیدیم در این دوره اخیر خب مذاکرات در جریان بود و حملات اتفاق افتاد. برعکس شاید بعضیا و صحبت امروز، من فکر میکنم که مسیر اتفاقا به مسیر تقابل جدی میره، مخصوصا بعد از این فرصت سوزی که جمهوری اسلامی کرد. واقعا من نمیفهمم، یعنی اونا چجوری میفهمم و درکشون نمی‌کنم که اگر یک روزنه‌ای بود وجود داشت برای اینکه جمهوری اسلامی از این مهلکه، از این فضا به در بره، این بود که یک نماینده میفرستاد اونجا، اما این نماینده رو نفرستاد. این نفرستادن یعنی اینکه اون نمیخواد جزئی از صلح باشه، نمیخواد جزئی از آینده باشه و این من فکر میکنم داره به مسیری میره که جمهوری اسلامی میگه که بقا میخواد، ولی بقای جمهوری اسلامی رو خود جمهوری اسلامی داره به یک سمتی میره که دیگه واقعا بقای خودش غیر ممکن خواهد شد. ممنونم از شما. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی با ما. در واکنش به توافق صلح غزه، جان هوون سناتور جمهوری خواه به مرضی حسینی خبرنگار ایران اینترنشنال گفته این آتشبس اتفاقی فوق‌العاده است و میتونه راه رو برای توافق صلحی پایدار هموار کنه، هرچند که به گفته او جمهوری اسلامی به عنوان بزرگترین حامی تروریسم دولتی تهدیدی برای این صلح. مرضی حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا خودش به ما پیوسته. بیشتر به ما بگو در مورد گفتگوت و اینکه دیگر در کنگره چه واکنشی داشتن به این توافق. فرداد، امروز آقای ترامپ یک صحبتی کرد در خاورمیانه که گفت امروز طلوعی هست تاریخی برای خاورمیانه نو. به نظر میرسه این عبارت واقعا مخرج مشترک تمام چیزهایی هست که اینجا در کنگره آمریکا حالا یا میخوان یا اینکه امیدوارن که به همون سمت بره. یک خاورمیانه‌ای که اسرائیل نقش گسترده‌تر و در واقع محوری‌تری رو بازی کنه و جمهوری اسلامی، چیزی که سناتورها اینجا در آمریکا بهش اشاره میکنن که به عنوان محور ترور در منطقه ازش نام میبرن، نقش بسیار به حاشیه رانده شده تری داشته باشه. اما آنچه که واضح هست این هست که در بازه زمانی فعلی رویای آقای ترامپ، یعنی همون بحث توافق صلح گسترده ابراهیم با حضور عربستان سعودی، حالا دیگه واقعا بسیار عملی تر به نظر میرسه. مطبوعات اسرائیلی، برخی از تحلیلگرایی که خودشون باشون صحبت کردن، گفتن که احتمالاً تا کمتر از یک سال آینده چنین مسئله‌ای میتونه به واقعیت مبدل بشه. میدونیم یکی از شروط این توافقنامه هم تا به اینجای کار این هست که آقای ترامپ آقای نتانیاهو رو داره ملزم میکنه که تا کمتر از یک سال آینده انتخابات برگزار کنه، کابینه جدید رو بر سر کار بیاره، کابینه‌ای که احتمال میره در واقع مخالفتی با به رسمیت شناخته شدن فلسطین به عنوان یکی از پیش شرط‌های عربستان سعودی برای ملحق شدن به توافقنامه صلح نداشته باشه. اینجا جایی هست که احتمالاً به باور بسیاری اینجا در کنگره آمریکا همون خاورمیانه نو رقم خواهد خورد. بریم بخشی از مصاحبه من رو ببینیم با سناتور هوون و برگردیم. اگه این توافق صلح بتونه تحقق پیدا کنه و با حمایتی گسترده نه فقط از سوی آمریکا و اسرائیل بلکه از سوی کشورهای عربی همراه بشه، شانس واقعی برای تغییر پارادایم در خاورمیانه رو داره. در مورد ایران و حکومت ترور باید گفت که ایران سالهاست که بزرگترین حامی دولتی تروریسم بوده. حماس، حزب الله و حوثی‌ها همگی نیابتی‌های ایران هستند و ایران اونا رو تقویت و پشتیبانی میکنه. اگه بتونیم این پویایی رو تغییر بدیم و به توافقنامه‌های ابراهیم برگردیم و عربستان سعودی رو همونطور که امیدواریم درگیر کنیم، واقعاً میتونیم منطقه رو به سوی آینده‌ای بهتر، صلح‌آمیزتر و شکوفا تغییر بدیم. اگرچه فردا تا همین جای کار هم به گفته قانونگذاران آمریکایی به اندازه کافی تغییرات مثبت، چیزی که آقای نتانیاهو بعد از 7 اکتبر وعده داده بود، یعنی تغییر خاورمیانه رخ داده. چرا؟ چون در واقع مطبوعات آمریکایی میگن اسرائیل به اکثر کشورهای اطراف خودش، چه ایران، چه قطر، چه لبنان، به اکثر مراکز این کشورها حمله کرده، گروه‌های مورد حمایت ایران رو دستشون رو تا جایی که تونسته کوتاه کرده، زمینه رو برای تغییر قدرت در سوریه داده و این خاورمیانه‌ای نیست که 2 سال پیش
دولت‌های غربی و حتی خود خاورمیانه باهاش مواجه بودن. اما هنوز چیزی که مطبوعات بهش صحبت میکنن این هست که جای سوالات بسیار زیادی وجود داره در خصوص این 200 سرباز آمریکایی که قرار هست در جنوب اسرائیل مستقر شن. بسیار مقایسه میکنن با زمانی که در دهه 80 آقای ریگان رئیس جمهور اسبق آمریکا نیروهای آمریکایی رو برای خروج سربازان فلسطینی از بیروت در منطقه مستقر کرد و در انفجاری که رخ داد 240 نفر از سربازان آمریکا کشته شدن. میگن این مسئله و این خالیگاه رو آقای ترامپ قرار هست چطور پر کنه. میدونیم که هنوز سالهای بسیار زیادی وجود داره، خصوصا در خصوص خلع سلاح لبنان که گفته میشه اگرچه در واقع لبنان حماس تحت فشار کشورهای عربی پذیرفته در واقع خودش رو خلع سلاح بکنه، اما احتمال حملات انتحاری از این دست و احتمال انفکاک در خود بدنه حماس هم وجود داره، مسئله که میتونه در واقع روند این مذاکرات آتش بس رو متزلزل کنه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن هم به ما پیوسته. خانم پزشک، به کرات آقای ترامپ امروز به ایران اشاره کرد و به قول انگلیسی‌ها به نظر میرسه که ایران اون فیل در داخل اتاق هست. اینطوری هم نیستش که با حملاتی که اسرائیل و آمریکایی‌ها کردن جمهوری اسلامی خصومتش رو الان کنار گذاشته باشه. خصومت پابرجاست، ممکنه توانش کم شده باشه. چقدر واقع بینانه هست یک صلح پایدار در خاورمیانه با یک جمهوری اسلامی زخمی؟ تا وقتی که جمهوری اسلامی توان عملیاتی نداشته باشه که در از بین بردن این توان عملیاتی اسرائیل خیلی نقش موثرتری داشته تا آمریکا و آقای ترامپ. علیرغم اینکه امروز خیلی هم در کنست و همه رهبران و مطبوعات اسرائیلی سعی کردن که از آقای ترامپ تعریف بکنن، ولی خطر ایران برای اسرائیل رو خود اسرائیل خیلی بیشتر خنثی کرد. جمهوری اسلامی رو با از بین بردن چه نیروهای نظامی چه پایگاه‌های نظامیش در منطقه و در طی جنگ 12 روزه و از بین بردن تعداد زیادی از فرماندهان نظامیش. بنابراین اسرائیل که توان ایران رو جمهوری اسلامی رو میتونه مدیریت بکنه، اما در مورد صلح فقط مسئله جمهوری اسلامی و تنهایی نیست، چون اگر فقط مسئله جمهوری اسلامی بود قابل مدیریت بود. جمهوری اسلامی، حماس و بخش تندروی اسرائیل، راست اسرائیلی، این سه ضلع مثلثی هستن که در واقع همدیگر رو تشدید میکنن و هیچ کدومشون صلح پایدار به منافعی که به دنبالش هستن نیستن. خود آقای نتانیاهو در مصاحبه‌های عبری که کرده گفته که جنگ تموم نشده، با اینکه انگلیسیش حرف دیگه زده و اتفاقا از آقای ترامپ پرسیدن و گفته که نه تموم شده. بنابراین اراده آمریکا در مدیریت این ماجرا خیلی اهمیت بیشتری داره و از اون طرف توان اسرائیل و اراده اسرائیل برای مدیریت و کماکان از بین بردن توان نظامی جمهوری اسلامی، چون قدرت نفوذ جمهوری اسلامی از بین رفته. قدرت نفوذ فقط عملیات نظامی و این عملیات‌های تخریبی که در طول سالها کردن نیست. اگر جمهوری اسلامی تغییر روی کرد میداد و سر میز مذاکره میرفت، میتونست تاثیر بگذاره در منطقه به عنوان کشوری که کشور بزرگیه، به هر حال میتونست تاثیرگذار باشه. ولی با شیوه فعلی جمهوری اسلامی، علیرغم اینکه اونها نمیخوان، اگر قصدی برای صلح پایدار باشه و اسرائیل و فلسطینیان، چه حماس چه PLO، هر کدوم از اینها واقعا بخوان در کنار کشورهای منطقه و رهبری آمریکا یک صلح پایدار به دست بیارن، امکان پذیره. مشکلات سر راه صلح یکی راستهای اسرائیلی هستن، خود آقای نتانیاهو هست، حماس هست و اینکه توجه آقای ترامپ. آیا آقای ترامپ در طول 3 سال و اندی آینده حوصله‌اش سر میره از این پروژه وقتی که به چالش بر بخوره و سعی میکنه وزارتش کنار بی سر صدا قایمش کنه زیر فرش، یا اینکه نه کماکان از این رهبری که تا الان به کار برده ادامه میده، فشار بیشتری میذاره روی ذی‌نفعان مختلف و این رو جلو میبره. اینها خیلی تعیین کننده تر از جمهوری اسلامی تضعیف شده ایه که به هر حال هر چقدر هم سختش باشه الان از نظر عملیاتی راه چندانی نداره، توان چندانی نداره که بخواد کل مسیر رو به هم بریزه. ممنونم از شما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. روزی تاریخی بود. احتمالاً برنامه‌های ما رو اگر از صبح دنبال کرده باشید دیدید که رئیس جمهوری آمریکا در سفری کوتاه به منطقه اول به اسرائیل رفت. در یکی از تاریخی ترین سخنرانی‌ها که محدود هم است در تاریخ کنست اسرائیل، او سخنرانی طولانی داشت در مورد توافقی که بین اسرائیل و حماس صورت گرفته. تمامی گروگان‌های باقی مانده اسرائیلی در غزه، چونهایی که زنده بودن، حدود 20 نفر و جانهایی که کشته شده بودن حالا راهی اسرائیل هستند. زنده ها رسیدن و با مابقی اجساد هم در راه هستند. به این ترتیب میرسیم به پایان پوشش ویژمون از ایران اینترنشنال.